سلام به شما که مشتاق یادگیری هستید. امروز میخوایم با هم یه نگاه دقیق تر بندازیم به این منابعی که در مورد زبان ارمنی داشتیم، مخصوصا سر بحث ساختار جمله و ترتیب کلمات. سلام، بله موضوع جالبیه. به نظر میاد یکی از جنبه‌های واقعا جذاب زبان ارمنی که خب با فارسی فرق‌هایی داره، همین انعطاف پذیری توی چیدن کلمات کنار همه. دقیقاً. هدفمون اینه که بفهمیم این انعطاف چطوری کار میکنه و چطور گوینده‌های ارمنی ازش استفاده میکنن تا روی بخش‌های مختلف جمله تأکید کنن. بسیار خوب. بیایید از یه نقطه مشترک شروع کنیم که کار رو راحت‌تر میکنه. ساختار پایه جمله تو ارمنی خب خیلی شبیه فارسی خودمونه. معمولاً فاعل اول میاد، بعد مفعول و آخرش هم فعل. مثلا برای گفتن من کتابم را میخوانم، جمله اینطوری میشه: یس این گیر که کارتومم. خب یس میشه من یعنی فاعل، بله. این گیر که یعنی کتابم را که مفعوله و کاردومم هم یعنی میخوانم که فعله. فاعل مفعول فعل. خب این که خیلی آشناست. این ترتیب یعنی SOV تو ارمنی خیلی هم سفت و سخت نیست، درسته؟ یعنی میشه این کلمه ها رو جابجا کرد؟ بله دقیقاً همینجاست که قضیه جالب میشه. ببینید، برخلاف فارسی که اگه ترتیب رو خیلی عوض کنیم جمله یا خیلی عجیب میشه یا اصلا غلط، توی ارمنی این کار کاملا عادیه. چه جالب. و هدفمنده، یعنی فقط برای قشنگی نیست. هدفش اینه که نقطه تأکید جمله عوض بشه. معنی اصلی دست نمیخوره ها، ولی توجه شنونده رو میبره سمت یک کلمه خاص. پس این جابجایی فقط واسه تنوع نیست، یه جور ابزار معناییه. خب چطوری کار میکنه؟ مثلا همین جمله من کتابم را میخوانم رو اگه بخوایم تأکیدهای مختلف بدیم چطور میشه گفت؟ خب ببینید چند تا حالت مختلف ممکنه پیش بیاد. مثلا بفرمایید. میشه گفت Ես կարդում եմ իմ գիրքը. اینجا فعل اومده وسط، انگار یه کوچولو تأکید رفته روی کتابم. خب یا مثلا Ես եմ կարդում իմ գիրքը. اینجا دقت کنید، فعل کمکی ام اومده قبل از فعل اصلی کاردوم. این حالت تأکید رو خیلی قوی میذاره روی فاعل، یعنی من. روی یس. بله. یا حتی اینطوری، Իմ գիրքը կարդում եմ. اینجا فاعل کلن رفته آخر جمله. این دیگه تأکید خیلی شدیدی روی من ایجاد میکنه. پس همه اینا درست و فقط تأکید رو عوض میکنه. دقیقاً، همشون جمله های درست ارمنی هستن. خیلی جالبه که با جابجا کردن فعل و اینا تأکید رو کنترل میکنن. پس یه منطقی پشتشه دیگه، یعنی یه قاعده‌ای داره که بفهمیم کدوم کلمه تأکید گرفته. بله، یه قاعده کلی داره که به جای فعل اصلی و فعل کمکی نگاه میکنه. مثل همین کاردوم و ام تو مثال ما. خب اول اینکه حالت طبیعی و بدون تأکید خاص وقتیه که ترکیب فعل اصلی پلاس کمکی مثل همین کاردوم یم آخر جمله بیاد. این حالت نرمالشه. اوکی. دوم، اگه این ترکیب فعل یعنی اصلی و کمکی با هم آخر نباشه، معمولاً اون کلمه‌ای که رفته آخر جمله تأکید اصلی رو میگیره. مثل اون مثال آخری که یس رفته بود ته جمله. فهمیدم. و یه حالت خاص دیگه هم هست وقتی جای فعل اصلی و کمکی عوض میشه. یعنی اول کمکی بیاد بعد اصلی، مثلا بشه ام کاردوم. بله. تو این حالت کلمه‌ای که درست قبل از فعل کمکی ام اومده تأکید رو میگیره. تو مثال Ես կարդում եմ իմ գիրքը. چون یس درست قبل از ام اومده تأکید قوی روی یس هست. پس جای فعل، مخصوصاً فعل کمکی، مثل یه نشانگر عمل میکنه که میگه تأکید کجاست. خیلی جالبه این انعطاف. حالا این یعنی میشه بخش‌هایی از جمله رو حذفم کرد؟ مثلا فاعل رو میشه نگیم؟ بله. ببینید، چون فعل توی ارمنی شناسه داره، یعنی از روی شکل فعل میفهمیم فاعل کیه، اول شخص، دوم شخص. مثل فارسی قدیم یا بعضی لهجه ها. تقریباً. به خاطر همین خیلی وقتا میشه فاعل رو حذف کرد، مخصوصاً وقتی ضمیر باشه، مثل من. یس یا تو. و معنی همون من کتابم رو میخوانم رو میده؟ دقیقاً. همه میفهمن که گوینده داره درباره خودش حرف میزنه. خب این حذف فاعل هم به کوتاه‌تر شدن جمله کمک میکنه حتما.
اما خب حتما یه سری محدودیت‌هایی هم هست دیگه. نمیشه که هر کاری خواستیم بکنیم. مثلا میشه جمله رو با هر کلمه‌ای شروع کرد؟ نه دقیقاً یه محدودیت خیلی مهم هست که این منابع هم به درستی بهش اشاره کردن. اونم اینه که جمله هیچ وقت نمیتونه با فعل کمکی تنها شروع بشه. فعل کمکی تنها یعنی چی؟ یعنی همین ام برای من، اس برای تو، ای برای او و بقیه. نمیتونی جمله‌ای مثل ام کاردومم بسازید. این کاملا اشتباهه. آها، پس فعل کمکی حتما باید بعد یه چیزی بیاد. بله، باید حتما بعد از فاعل یا یه بخش دیگه ای از جمله قرار بگیره. نمیتونه کلمه اول جمله باشه. فهمیدم. خب و یه نکته دیگه هم بود که به چشمم خورد، مربوط به کلمه‌هایی که انگار با هم یه گروه هستن، مثل ایمگیر که کتابم را تو مثال خودمون. اینا چی هن؟ آها، نکته خوبیه. این گروه‌های کلامه‌ای یعنی کلماتی که از نظر معنایی یا گرامری خیلی به هم مرتبطن، مثلا صفت و موصوف یا مضاف و مضاف الیه. یا همین مفعول با حرف اضافهش یا نشانش. دقیقاً. اینها معمولاً خب باید کنار هم بمونن. اینا رو نمیشه همینطوری از هم جدا کرد و یه کلمه دیگه انداخت وسطشون. پس ایمگیر که همیشه با هم میاد و با هم جابجا میشه. توی گفتار و نوشتار و عادی بله، با هم مثل یه واحد عمل میکنن. حالا شاید توی شعر یا ادبیات خیلی خاص یه وقتا اینا رو جدا کنن برای تأثیر بیشتر، ولی قانون کلی اینه که کنار هم میمونن. بسیار خوب، خیلی عالی. پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی خیلی سریع از این بررسی داشته باشیم، ساختار پایه ارمنی خب شبیه فارسیه، فاعل مفعول فعل، اما ویژگی اصلیش اون انعطاف پذیری زیاد تو ترتیب کلمه هاست که برای تأکید استفاده میشه. درسته. جای فعل، مخصوصاً ترکیب فعل اصلی و کمکی، بهمون میگه تأکید کجاست. فاعل رو خیلی وقتا میشه حذف کرد چون فعل خودش نشونش میده. دقیقاً. جمله هیچ وقت با فعل کمکی تنها شروع نمیشه و اینکه اون گروه‌های کلمه‌ای که با هم معنی میدن معمولاً کنار هم میمونن و با هم جابجا میشن. کاملا درسته. و به عنوان یک قاعده سرانگشتی میشه گفت اغلب کلمه یا عبارتی که در آخر جمله میاد بیشترین تأکید رو داره، مگر اینکه اون ساختار خاص فعل کمکی پلاس فعل اصلی رو داشته باشیم که تأکید رو میندازه روی کلمه قبلش. میدونی چیزی که برای من واقعاً قابل تأمله اینه که این قواعد فقط یه سری دستور زبان خشک نیستن، انگار یه پنجره باز میکنن به اینکه ذهن گوینده ارمنی چطور کار میکنه، چطور تو لحظه تصمیم میگیره کدوم اطلاعات مهمتره و با همین بازی با ساختار جمله توجه شنونده رو هدایت میکنه. دقیقاً همینطوره. این آدم رو به فکر میندازه که اصلا مفهوم تأکید و برجسته سازی فراتر از خود کلمه ها تو همه زبون ها چطوری کار میکنه. شاید تو فارسی خودمونم از روش های دیگه‌ای داریم همین کارو میکنیم ولی کمتر بهش دقت کردیم. نکته خیلی خوب و جالبی بود برای پایان بحثمون. امیدواریم این گپ و گفت برای شما هم مفید بوده باشه. ممنون که در این کاوش همراه ما بودید.